بحث مدیریت یک مبحثی هست به اسم کنترل و نظارت. کنترل و نظارت معنیش اینه که تو دنبال بچت بچرخی، دنبال شاگرد، دنبال زیر مجموعت که اگر اشتباه کرد منتظر بشه اشتباه بکنه سر مچش بگیرید. بحث کنترل و نظارت برای اصلاحه، نه برای قایم شدن، سر مچ گرفتن. چرا میخواید ثابت بکنید که تو اشتباه کردید؟ حضرت علی رضی الله عنه میفرمایند بچه هاتون رو وادار نکنید مثل خودتون زندگی بکنن، چون اونها برای زمانی غیر از زمان شما خلق شدن. یک سری مسائل هست که ثوابته، ولی یک سری مسائل مرتبط به زمان و زمین و ظروف و بچه هامون رو درک بکنیم، باشون دوست بشیم، بذر محبت و مهرورزی، قدرشناسی، سپاسگزاری،